خوش آمدید میگویم. خب ما شنیدیم در شویتزاریا یک حالت روی داد که واقعا طبیعت با ما بازگوی خود را نشان میدهد و در اینجا ما همکاری خود را پیشه میگیریم جهت حفظ پریختها و این در اساس همکاری ها هماهنگ ساختن فعالیت ها برای مقصد رسیدند و این من خواهش میکنم که محترم جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رشته سخن را به شما دهم. لطفاً. عالی جنابان، محترم رهبران هیئت‌ها، خانم‌ها و جنابان، شما را به تاجیکستان که نخستین کنفرانس بین المللی سطح بلند آید به حفظ پریخ‌ها را میزبانی میکند صمیمانه خیر مقدم میگویم. این کنفرانس قدم مهم در سمت تطبیق قطعنامه سازمان ملل متحد درباره اعلان نمودن سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پریخ‌ها می باشد. همایش امروزه برای تبادل افکار وابسته به این موضوع حیاتاً مهم، همچنین استفاده عاقلانه ذخیره‌های آب عرصه مکالمه سودمند را فراهم می‌آورد. اشتراکداران گرامی، آبشوی با صورت پریخ‌ها امروز به یک بحران گلوبالی زمان ما تبدیل یافته در طول 10 سالهای آخر آنها با سرعت بلند کاهش می‌یابد. این روند تشویش‌آور در تاریخ انسانیت بی‌سابقه است. طبق ارزیابی کارشناسان سال 2023 بزرگترین کاهش سالانه حجم پریخ‌ها به قید گرفته شد. در نتیجه 600 گیگاتن آب آشامیدنی تلف یافت که سبب بلندشوی سطح میانه اقیانوس جهانی گردید. تغییریابی اقلیم علاقه باعث نابود شدن تقریباً 3/1 پریخ‌های کوهی در سراسر جهان گردیده است. این روند تنها مشکلات اکولوژی نبوده و بسیار ساحه‌های حیات انسانیت علاقمند زیست دارد. پریخ‌ها در سیاره ما همچون یکی از سرچشمه‌های اساسی آب نوشاکی به حساب رفته، حفظ آنها زمینه را برای رسیدن به اکثر هدف‌های رشد استوار مهیا می‌سازد. همزمان با این آبشوی با سرعت پریخ‌های قطبی سبب آبخیزی‌ها در کشورها و شهرهای ساحلی شده میلیون‌ها آدمان را از منزل‌هایشان محروم می‌سازد. گذشته از این روند مذکور باعث کم شدن حدود خشکی کشورها و عامل مهاجرشوی اهالی می‌گردد. واضح است که به تلاش‌های فوری و فعال مطابق سازی که به هدف 1.5 درجوی سازشنامه پاریس موافقت می‌کند، این تمایل عاقبت‌های فاجعه‌بار خواهد داشت. پریخ‌ها و قبض‌های یخبندی در گردش اقیانوس‌ها نقش اساسی دارند. آنها همچون تنظیمگر اقلیم معتدل طبیعی در سیاره ما عمل می‌کنند.
طبق ارزیابی کارشناسان در حالت زیاد گردیدن حجم پرتاب گازهای گلخانه‌ای به اتمسفر متناسباً حجم ضرر اقتصادی نیز به دولت‌های آسیب پذیر افزایش می‌یابد. در صورتی تا 2 درجه بالا رفتن حرارت هوا نابود شدن 3.1 دیگر پریخ‌های جهان پیش بینی می‌گردد. از این لحاظ ما باید تمام کوشش را به خرج دهیم که اجرای سازشنامه پاریس عاید به اقلیم تأمین گردد و تدبیرهای ضروری را برای پیشگیری افزایش حرارت گلوبالی اندیشیم. حاضرین گرامی، آبشوی با سرعت پریخ‌ها روند تأمینات آب را خللدار کرده به امنیت آذوقه‌واری تهدید و به استحصال نیروی برق تازه تأثیر منفی می‌رساند. این روند در اکثریت حالت‌ها خطرهای زیاد ایجاد نموده، نابرابری اقتصادی و آسیب پذیری اهالی را می‌افزاید. بخصوص در منطقه‌های کوهستان روند آبشوی با صورت پریخ‌ها باعث آبخیزی، آمدن سیل و فرآمدن یخ گردیده و اینفراستراکچورها ضرر کلان می‌رساند. کشور ما که 93% مساحت آن را کوه‌ها تشکیل می‌دهند، همچنین روبروی آفت‌های طبیعی وابسته به آب از جمله آبشوی با سرعت پریخ‌ها همانا آسیب پذیر باقی می‌ماند. تاجیکستان همچون کشور دارای بزرگترین پریخ‌های آسیای مرکزی امروز با این بحران دچار شده است. تاکنون از 14,000 پریخ تاجیکستان که منبع تشکل تا 60% آب تازه در منطقه می باشند، 1,300 عدد آنها پوره آب شده نابود گردیده است و روند آبشوی با سرعت پریخ‌های ما همانا ادامه دارد. تلفات پریخ‌ها نه تنها به میراث طبیعی ما بلکه به حیات میلیون‌ها نفر در منطقه تهدید می‌کند. محترم اشتراکداران کنفرانس، می‌خواهم به طور واضح قید نمایم که حفظ پریخ‌ها تنها مشکلات کشورهای دارای پریخ‌ها نیست، بلکه یک بحران گلوبالی قابل توجه فوری جامعه جهانی میباشد. فعلا در کشور ما جهت آموزش پریخ‌ها ساختارهای ضروری فعالیت دارد. در برابر این باید گفت که امکانیت‌های فنی و تکنیکی ما مثل ده‌ها کشورهای دیگر دارای پریخ‌ها محدودند. به مقصد مانیتورینگ فراگیر پریخ‌ها، اینچنین برنامه‌ریزی و تطبیق چاره‌های تأخیرناپذیر برای حفظ پریخ‌ها ما باید همکاری‌های مؤثر را با همه شریکان گسترش دهیم. در این زمینه همچنین نوآوری‌های ذهنی و کمک‌های مالی و تکنیکی ضرور می‌باشد. پریخ‌های تاجیکستان نه تنها منبع بزرگ آبی دریاهای آسیای مرکزی به شمار می‌روند، بلکه در نگهداری استواری اقلیمی منطقه نقش کلیدی را اجرا نموده برای حفظ اقلیم گلوبالی نیز اهمیت مهم دارد. ضمناً حالت کنونی این پریخ‌ها تحقیقات علمی دقیق را طلب می‌کند. قابل ذکر است که آموزش نمونه یخ از پریخ ونج یخ مشهور با نام فیچنگو در جهان یکی از پریخ‌های کلانترین واقع در خشکی با درازی 77 کیلومتر و قفسی تا 1 کیلومتر می‌تواند برای انسانیت تاریخ هزار ساله‌های اقلیم را آشکار نماید. با در نظر داشته جایگیر بودن زیاده از
60% پیره‌های منطقه در تاجیکستان پیشنهاد می‌نمایم که یکجا با شریکان رشد و پژوهشگاه‌های علمی و تحقیقاتی اکسپدیسیای فراگیر آموزش پیره‌های تاجیکستان را تشکیل کرده در کشور ما یک آزمایشگاه منطقوی یخشناسی تأسیس داده شود. ما از همه شریکان و جانب‌های منفعت‌دار دعوت می‌نماییم که این تشبث را دستگیری نمایند و به این وسیله در تطبیق 10 ساله عمل برای علم‌های یخشناسی سال‌های 2025-2034 سهم مناسبی خود را گذارند. حاضرین گرامی، در برابر سبب‌های اساسی مثل تغییریابی گلوبالی اقلیم و آلوده شوی هوا که با آبشوی پیره‌ها آورده می‌رسانند، اینچنین خاکباریش‌های شدید در طول چند ده ساله اخیر با این روند در منطقه ما صورت می‌بخشد. یکی از مشکلات دیگری با پیره‌ها خاص در کشور بلندکوی ما خطر کنده شوی کل‌های پیرهی میباشد که در نتیجه آن منطقه‌های اهالی‌نشین و انفراستراکچور آنها خراب شده در بعضی موردها حتی تلفات جانی را به بار می‌آورد. در برابر این بعضی از پیره‌های تاجیکستان خصوصیت لغزیدن را دارند که سبب به وجود آمدن مشکلات جدی می‌شوند. با در نظر داشت آن که پیره‌های تاجیکستان در بلندی از 3,500 تا 7,500 متر از سطح بر و در منطقه‌های دشوارگذر کوهستان جایگیر شدند، راه اندازی هر گونه برنامه‌ها برای حفظ آنها به مشکل‌های زیاد دچار می‌گردد. بنابراین ما پیشنهاد می‌نماییم که شریکان رشد و سازمان‌های بین‌المللی جهت حل این مشکلات با ما همکاری‌های سودمند را به راه مانند. اکثریت پیره‌های تاجیکستان از جمله پیره‌ی ونجیخ فچنکا در قطار کوه‌های پامیر جایگیرند. آنها جزئی باغ ملی تاجیکستان محسوب میشوند و به نامگوی میراث جهانی یونسکو وارد شدند. وابسته به این حکومت تاجیکستان تصمیم گرفته است که برای حفظ گوناگونی طبیعی این باغ نادر برنامه مخصوص را راه اندازی نماید. محترم اشتراکداران کنفرانس، تاجیکستان طی 20 سال اخیر روزنامه آب و اقلیم را در عرصه بین المللی فعالانه پیشبری نموده، همزمان با این ضرورت واکنش فوری مشترک را جهت حفظ پیره‌ها تاکید می‌کند. با در نظر داشت اهمیت مسئله مذکور با ابتکار تاجیکستان در اساس قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پیره‌ها و 21 مارس روز جهانی پیره‌ها اعلان گردیده در نزد سازمان ملل بنیاد اعتماد بین المللی عاید به حفظ پیره‌ها تأسیس داده شده است. ضمناً دولت‌ها و سازمان‌های بین المللی و منطقوی را ضرور است که با مقصد تأمین فعالیت با ثمر این بنیاد هرچی بیشتر سهم مالیوی خود را گذارند. علاوه بر این با تشبث جمهوری تاجیکستان و جمهوری فرانسه ماه اوگوست سال گذشته از جانب مجمع عمومی سازمان ملل قطعنامه عاید به اعلان کردن سالهای 2025-2034 همچون 10 ساله عمل برای علم‌های یخشناسی یک دلانه قبول گردید. باور دارم که جانبداری از قطعنامه مذکور به پیشبرد موضوع آب و اقلیم مخصوصاً تطبیق با ثمر هدف‌های پیش بینی شده سهم نظر است خواهد گذاشت. حاضرین گرامی، با در نظر داشت
اهمیت این گفته ها تاجیکستان از جامعه جهانی دعوت می نماید که برای حفظ پریخ‌ها تدبیرهای تأخیر ناپذیری قطعی اندیشد. در این ردیف تاجیکستان عملهای فوری زیری را جهت کاهش دادن روند آبشوی پریخ‌ها پیشنهاد می نماید. یکم، بلند برداشتن سطح آگاهی جامعه جهانی آید به نقش حیاتاً مهم پریخ‌ها در تأمین ذخیره‌های آب آشامیدنی و حل مجموع مسائل رشدی استوار. دوم، تحکیم همکاری‌های بین‌المللی از جمله با جلب فعال عالمان و پژوهشگران، جامعه شهروندی و دیگر جانب‌های منفعت‌دار برای حل مشکلات آبشوی با سرعت پریخ‌ها و عاقبت‌های فراگیر آن. سوم، برای ماندن مانیتورینگ فراگیر و تحقیقات علمی با مقصد بهتر درک نمودن جریان تغییریابی پریخ‌ها و تأثیر آنها به نظام‌های اکولوژی یعنی اکوسیستم‌ها، ذخیره‌های آب، مسائل اجتماعی و اقتصادی و تغییریابی گلوبالی اقلیم. جهت حل این مسئله پیشنهاد می‌گردد که کشورهای دارای امکانات جمع‌آوری معلومات دقیق آید به حالت پریخ‌ها بخصوص توسط ظرفیت‌های محوره‌ای تبادل دائمی اطلاعات را با کشورهای دارای امکانات‌های محدود در این جاده راه اندازی نمایند. چهارم، تطبیق اقدام‌های دستجمعی با مقصد برطرف نمودن عاقبت‌های اجتماعی و اقتصادی آبشوی با صورت پریخ‌ها از جمله تأثیر آن به دسترسی به آب، حفظ امنیت آزخواری، استحصال نیروی برق و حفظ میراث فرهنگی و طبیعی. بخصوص برای حفظ نباتات و حیواناتی که در نتیجه آبشوی با صورت پریخ‌ها از شرایط معمولی زیست خود محروم می‌گردند، باید چاره‌های تأخیرناپذیر اندیشیده شود. پنجم، اکثریت چاره‌های به حفظ پریخ‌ها روانه شده با تدبیرهای مربوط و حل مشکل‌های تغییریابی اقلیم هم آهنگ و نزدیک می‌باشد. بنابراین ضرورت مساعدت با کشورها در تطبیق برنامه‌ها و استراتژی‌های مطابق شوی با تغییریابی اقلیم از جمله در منطقه‌های آسیب‌پذیر توسط روش‌های همگرایی از قبیل نظام‌های آگاه‌سازی پیشکی و کاهش خطر آفت‌ها به میان می‌آید. ششم، استفاده ثمرناک و جلب ذخیره‌های مالی و فنی برای تطبیق عملی تشبس‌ها جهت حفظ پریخ‌ها و سهم‌گذاری به بنیاد اعتماد بین‌المللی حفظ پریخ‌ها. هفتم، تهیه و تطبیق استراتژی و برنامه‌های عمل در سطح‌های ملی و منطقوی به خاطر نسل‌های آینده. اینچنین پیشنهاد می‌نمایم که استراتژی گلوبالی حفظ پریخ‌ها در سطح جهانی تهیه کرده شود. برای تطبیق می‌باید آن باید تجربه دیگر مکانیزم‌های موجوده به مثل کنونسی‌ها آید به تغییریابی اقلیم، گوناگونی بیولوژی، مبارزه بر ضد بیابانشوی و مانند آنها راه اندازی گردد. تاجیکستان این تشبس را در چارچوب سازمان ملل متحد مطرح خواهد کرد و از همه کشورها دعوت به عمل می‌آورد که از این اقدام پشتیبانی کنند. میهمانان عالی قدر، اطمینان کامل دارم که نتیجه‌های کنفرانسی امروزه از جمله اعلامیه کنفرانس دوشنبه و مراجعت اشتراکداران کنفرانس
همچون دعوت به اقدام‌های عملگرایانه جامعه جهانی برای سهمگذاری در روندهای مهم گلوبالی در ساحه آب و اقلیم و رشد استوار خدمت خواهد کرد. همچنین نتیجه های نشست امروزه به تشکل روند نو دوشنبه آید به حفظ پریخ‌ها زمینه میگذارد. مقصد اساسی ما حفظ این ذخیره‌های حیاتاً مهم توسط تلاش‌های مؤثر مشترک جامعه جهانی به منفعت نسل‌های امروز و فردا میباشد. هر ذره تلف شده پریخ‌ها باعث افزایش خطرها برای آینده انسانیت می‌گردد. بنابراین بیاید هر لحظه را غنیمت دانسته جهت حفظ گنج بی‌بهای طبیعت پریخ‌ها برای تأمین آینده درخشان انسانیت سهمگذار باشد. امید دارم که جامعه جهانی در تطبیق سریع‌وقتی هدف و عهده‌داری‌های مربوط به آب و اقلیم بخصوص حفظ پریخ‌ها و استفاده با ثمر و عاقلانه آب بیش از پیش تلاش خواهد کرد. از توجهتان سپاسگزارم و بار دیگر خوش آمدید میگم به شما. Thank you very much, Your Excellency. On behalf of the conference محترم جناب عالی، اجازه participants, دید که از نام اشتراکچیان کنفرانس به شما محترم جناب پرزیدنت برای سخنرانی پرمحتوا و اندیشه‌های پرارزش جهت اهمیت تلاش‌های مشترک در حفظ پریخ‌ها و پیشبری شما در این مسئله حیاتاً مهم اظهار سپاس نمایم. واقعاً سعی و کوشش‌های به اندازه شما در طول 20 سال اخیر برای فعالانه پیشبرد مسئله حفظ آب، اقلیم و پریخ‌ها در روزنامه جهانی بخصوص قبول قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل درباره اعلان نمودن سال 25 سال بین المللی حفظ پریخ‌ها اینچنین تشکیل و برگزاری کنفرانس امروزه اهمیت اولین درجه دارد. تشکر زیاد محترم جناب پرزیدنت. مهمان محترم، در 12 ساله اخیر سازمان ملل متحد در پیشبرد تشبس‌های جهانی عاید به مسئله‌های آب و اقلیم شریک مهم تاجیکستان بود. از این رو من حالا با خوشحالی رشته سخن را به نایب اول کاتب کلی سازمان ملل متحد خانم امینه محمد می‌سپارم. لطفاً خانم امینه محمد. جناب عالی محترم امام علی رحمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، جناب سرور وزیر پاکستان، محترم اشتراکچیان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با صمیمیت کامل حکومت جمهوری تاجیکستان و مردم این کشور را با برگزاری این کنفرانس بین‌المللی سطحی بلند تبریک می‌نمایم و برای پیش‌صفی در تشبیر سال 2025 همچون سال بین‌المللی حفظ پریخ‌ها که از جانب سازمان اعلان شده است اظهار سپاس می‌نمایم. واقعا صداقت شما نسبت پریخ‌ها برج‌های آب جهان که تقریباً 70% ذخیره‌های آب تازه زمین را نگاه می‌دارند چراغی است که برای حفظ منبع حیاتاً مهم آب و تقویت عمل‌های اقلیمی امید می‌بخشد. از زمان قبول روزنامه 2030 اوید بر رشد استوار و سازشنامه پاریس 10 سال سپری شد. حجت‌ها که برای آینده عادلانه استوار و تاب‌آور روانه شده است. امروز این کنفرانس
در لحظه حل کننده برگزار می‌گردد. با دعوت قطعی برای تبدیل عهده‌داری‌ها به عمل و شکل دادن راه رشد منبعی اهل بشر. وقتی اقدام حاضر است، اما دیگر وقت برای به تأخیر گذاشتن آن نداریم. میخوام سهم ارزشمند سازمان جهانی مترولوژی، یونسکو، بانک آسیای رشد و دیگر شریکان صادق را که با همکاری این همایش و این روحیه مشترک را امکان‌پذیر ساختند، مخصوصاً ذکر نمایم. تلاش‌های پیوسته شما در سمت تحقیقات پریخ‌ها در 10 ساله عمل آید به کریاسفر، یعنی به پریخ‌ها برای سالهای 25-34 برای بلند برداشتن آگاهانی و تقویت دانش‌های علمی جهت حفظ توازن اکولوژی خیلی مؤثر میباشد. جنابان و دوستان، از سال 75 تا امروز زیاده از 9 تریلیون تن یخ نابود شده است، برابر یک قبطی یخی غوثی 25 متر میباشد. از سال 2024 بشریت شاهد از همه بزرگترین تلفات مسیح پریخ‌ها گردیده است. این با همه جهت‌های حیات ما تأثیر می‌گذارد. این تنها بحران کوهی نیست، بلکه فاجعه گلوبالی میباشد که عاقبت‌های وسیع دارد، هم برای سایه و هم برای انسانیت. تلفات پریخ‌ها امنیت آب و آذوقه را، گوناگونی بیولوژی، اینفراستراکچور و ثبات جامعه جهانی را زیر خطر می‌گذارد. میلیاردها آدمان برای آب آشامیدنی، آبیاری، روزگذرانی و برای تولید نیرو به پریخ‌ها تکیه می‌کنند. حفظ آنها برای زندگی و رشد استوار ضرور میباشد. آبشوی پریخ‌ها سبب بالوروی سطح بحر نیز گردیده شهرهای بزرگ ساحل را زیر خطر می‌گذارد و میلیون‌ها را باعث مهاجرت می‌گرداند. هر یک میلیمتر بالوی بحر صدها هزار نفر را به خطر روبرو می‌کند. در نیجریه، در کشور من از تأثیر بالوی بحر خودم احساس کردم و این یک تغییرات شدید را در اکوسیستم ها می آورد. غیر از تأثیرهای فیزیکی گوییم، از دست رفتن پریخ‌ها به فرهنگ، تاریخ و هویت نیز ضرری جبران ناپذیر می‌رساند. جامعه کوهی با از دست دادن زمین‌های اجدادی، دانش‌های عنعنوی و میراثی زبانی روبرو می‌شوند. جنابان و خانمان، از یک سه حصه پریخ‌ها از دست رفتند و این با سبب تغییرآبی اقلیم. اگر چاره ناندیشیم این روند شدت خواهد گرفت. ما باید چاره‌های فوری برای کاهش دادن این سرعت گرمشوی حرارت گلوبالی پیشه نماییم. استراتژی باید فراگیر، محلی و به دلیل تکیه کرده شده باشد و این باعثی برای برطرف کردن نیازهای گروه‌های آسیب‌پذیر روانه کرده شود و این چاره‌ها برای تقویت دادن استواری و تاب‌آوری نیز سهم گذارد.
سرمایه‌گذاری با مطابق شوی باید همچون محرک رشد استوار و استواری اعتراف شود. گزارش جهانی همین سال اوید به کم کردن خطرهای آفت‌های دفعی به ما نشان می‌دهد که تاب‌آوری سرمایه‌گذاری با ارزش میباشد. هر یک دلاری که ما برای استواری صرف می‌کنیم اینفراستراکچور را محافظت می‌کند. آگاهی بر محل را تقویت می‌بخشد و روزگار آدمان را حفظ می‌نماید. و اگر ما امروزها سرمایه گذاری نکنیم فردا مصرف های ما دوچند می شود. اکنون در 10 ساله حفظ پریخو من 3 پیام دارم. اول، بگذار این کنفرانس دعوت فوری برای همکاری های بسیار جانبه و تشکیل شریکی باشد و برای سهم ملی معین کردن و پیش بردن سرمایه گذاری گردد. دوم، نقشه های اقلیمی ملی باید هدف های مشخصی مطابق شوی در ساحه های آب، اینفراستراکچور آذوقه‌واری باید باشد تا اینکه مبلغ گذاری تامین گردد و آن را با بودجه های ملی نیز پیوست کردن در کار است که اینچنین تقویت ظرفیت ها پیش بینی شود و اینچنین مهم است که شرایط مساعد برای مبلغ گذاری ایجاد گردد. سوم، منبع‌های سرمایه‌گذاری برای بازار باید معین شود و برای ایجاد کردن جایهای کاری و تقویت دادن اقتدار اقتصادی. محترم جنابان و خانمان، در یک جایگی ما میتوانیم محیط کریاسفیر منطقه قطبی و کوهی رو حفظ نماییم. اما مثلا نظام های آگاهانی بر وقت، همکاری با کارشناسان تقویت دهیم. استفاده از ذهن صنعی و تحلیل معلومات میتواند امکانیت پیشگویی خطرها را افزایش دهد و با تشبث آگاهی بر وقت برای همه دبیر کلی سازمان ملل متحد این تشبث را نیز دستگیری می‌نماید. کنفرانسی 4 سازمان اوید به مالیه برای رشد در سال جاری امکانیت فراهم می‌آورد که مبلغ گذاری رشد با این موضوعهای مهم نیز روانه کرده شود. ما باید در مرحله‌های در دایره دیگر پلتفرم کوپسی در برزیل، کنفرانسی 3 سازمان ملل اوید به اقیانوس‌ها و نظرسنجی سمیت نظام آذوقه‌واری در آدیس آبابا و دیگر پلتفرم این موضوع را جهت توجه مخصوص دهیم و بیایید موافق طلبات هدف ششم رشد استوار عمل نماییم که به نگاه داشتن اکوسیستم های وابسته به آب روانه کرده شده است. من باوری دارم که و سازمان ملل آماده است که برای رسیدن به این هدف کمک نماید برای جامعه های ما، اقتصاد ما و آینده فرزندان ما. تشکر. Thank you very much, Mrs. Amina Mohammed, for expressing your valuable thoughts, participating in today's conference. We thank you for your efforts in promoting joint action by member states to achieve sustainable development goals. عمل‌های مشترک دولت‌های عضو برای نائل شدن به هدف‌های رشد استوار از جمله هدف‌های مربوط به مسائل آب و اقلیم منت داریم. سخن‌های نوبتی به سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان جناب محمد شهباز شریف.
بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. امام علی رحمان، جناب عالی محترم امام علی رحمان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان. Excellencies, عالی جنابان، distinguished guests, مهمانان ladies and ارزشمند، جنابان و Assalamu خانمان، alaikum and a السلام very good علیکم. morning. صبح بخیر. Mr. President, I'd like to محترم جنابی پرزیدنت، commend you from the core of my heart میخواستم که از صمیم for قلب making a very comprehensive برای speech خیلی یک سخنی پرمحتوا وابسته به موضوع حفظ پریخ‌ها and the challenges و مشکلاتی که ما رو the برو world is میشویم facing today. مینداری خود را ابراز دارم. A way forward البته which requires این very urgent attention. توجهی تعجیلی رو طلب می نماید. Ladies and gentlemen, خانمان و جنابان، Pakistan being home to پاکستان over 13,000 داروی بیش از 13,000 پریخ است we have و one of the largest ما glaciated یکی از areas بزرگترین منطقه که outside داروی the poles. پریخ‌ها که بیرون از قطب ها می This باشد issue therefore به حساب می رویم. is deeply concerning بنابراین این and a مسئله matter of برای ما personal importance. خیلی یک مسئله حیاتی است. Excellencies, glaciers عالی جنابان، contribute پریخ‌ها nearly half of the تقریباً annual flow, نصف جریان سالانه آب را در the سیستم lifeline of our دریای civilization, هند culture and تأمین می economy. نماید که آن تکیهگاه تمدن، فرهنگ و اقتصاد ما می باشد. Geographical landscape, Indus, Jhelum, این Chenab, Arabian Satluj, 5 دریای بزرگ هند، جلم، جلاب، روی و on the سودلی، stability of این سیموی جغرافی کشور ما شکل This می makes دهد us, Pakistan, one of the most vulnerable countries و این استواری سیستم های پریخ‌ها به استواری کشور ما خیلی وابسته است. we have witnessed این حالت firsthand پاکستان رو به یکی از کشورهای بیشتر آسیب پذیر جهتی تغییر اقلیم تبدیل داده است. ما تاثیر آبشوی پریخ‌ها رو از نزدیک احساس کردیم. devastating سال 2022 آبخیزی شدید روی داد all over the country. که قسمت زیادی کشور را Millions of acres فرا گرفت standing crop was washed away. و فعالیت Hundreds and دهقانان thousands of houses از بین رفت. were صدها هزار completely annihilated. خانه ها And of ویران course, گشت و البته infrastructure اینفراساختار severe damage ضرری out of جدی this دیدید devastating از سبب آن floods آبخیزی due to climate change. خیلی شدید And mind که you, سبب ladies and آن gentlemen, تغییرات اقلیم است. we only contribute less than و 0.5% تصور of کنید the که ما total نیست world emissions. And yet, 0 از 10 we 5 are one of فویزی those 10 پرتوها را تشکیل vulnerable میدهد، countries تشکیلات ما facing یعنی this پرتوهای menace ما، لیکن in کشوری times to ما خیلی I pray to Allah خیلی Almighty زیر that تاثیر other مانده است countries do not face و this kind of devastation which we faced من back in 2022. دیشه دارم که It will not be دیگر کشورها اینقدر زیان protected through words and speeches. سال It requires 2022 comprehensive ضرر plan ندیدند و and فکرم immediate این implementation. موضوع نه تنها And I به think نقش this is بلکه why we are here عملهای gathered تأخیر today ناپذیر را to طلب می discuss کند this most important و ما subject امروز جمع آمدیم که facing این موضوع خیلی مهم را موردی humanity around the globe. مباحثه Ladies and gentlemen, قرار دهیم که به تمام بشریت دخل دارد. scientific projections are very sobering. جنابان Glacial و melt in our خانمان، region is expected to accelerate. Flooding تحلیل in the ها coming decades, نشان می دهد followed by a drastic decline که in river سالهای flows آینده as glaciers چنین recede further. آفت ها بیشتر می These گردند. changes threaten هم خشکسالی ها our و fragile هم ecosystem. آب خیزی ها As و we دیگر inch حالت ها closer و to these این grim new realities, با we must heed کو the alarm bells, the flashing و signs, این با جنبه های گوناگون haunting حیات consequences, تاثیر می lost رساند. livelihoods, displaced تلف روزگار families, and a deep
مهاجرت اجباری و دیگر پیامدهای نامطلوب. کشور هیچ کشوری دیگر به اندازه پاکستان در مسئله حفظ پریخو منفعتمند نیست. تغییرات اقلیم مرز را نمی‌شناسد. واکنش ما نباید با مرز محدود باشد. پاکستان به مسئولیت مشترک و اقدام همگرا باوری دارد. ما باید در یک جویگی پیامدهای نامطلوب تغییرات اقلیم را باید پیاده گردانیم. مبلغ‌گذاری کافی باید تأمین گردد بدون تأخیر برای هم مطابق شوی و هم برای پس کردن تأثیر پیامدهای آن. ضرور است که به زیر ساختار یعنی به اینفراساختار سهم گذاری کرد و در برابر این باید سیستم های آگاهانی بر وقتی بر محل نیز پیاده گردانیده شود. و قرار یک جانبه و ما باید در هندوستان و بازداشت تطبیق شرطنامه آبی هندوز که نظام آبهای حوزه هند را تنظیم میکند عمیقاً نگران کننده است. میلیون ها زندگی نباید و منافع سیاسی محدود گرو گذاشته شود. India's unilateral and illegal decisions to hold in abeyance the Indus Water Treaty, which governs the sharing of the Indus Basin's water, is deeply regrettable. Millions of lives must not be held hostage of narrow political gains, and Pakistan will not allow this. Never will not allow the red line to be crossed. Ladies and gentlemen, as I conclude, let me take you on a journey down my memory lane to the خاطراتم برم به تابستان گرم در شهر لاهور که زادگاه من است و در روزهای گرم ما به شناوری مشغول می شدیم در آبهای رودی روید. این رود چون دیگر دریاهای منطقه از پریخ‌های دور سرچشمه می‌گیرد. پریخ‌هایی که ما آنها را هرگز نمی‌دیدیم ولی از آنها استفاده می‌بردیم. چنان که روی برای ما میباشد در پنجاب، رودی وخش دریای وخش به وادی‌های تاجیکستان حیات میبخشد. از قله‌های برند و پرشکوه پامیر سرچشمه می‌گیرد. این رودها به ما یادرس میکنند که آبهای ما و پریخ‌ها که آنها ما را غذا و حیات میبخشند و تقدیری مشترک ما با آنها پیوست است. تشکر زیاد برای توجه. این ثروت نادر را نگاه داریم. I would like to express my gratitude to His Excellency Mr. میخواستم که منتداری به پایان خود را و جناب شعبو شریف برای سخنرانی و سهمش در این کنفرانس ابراز دارم و این کشور فعال و جانبداری همکاری‌های بین‌المللی در مسائل تغییر اقلیم در منطقه میباشد. حالا من میخواهم که رشته سخن را به جناب محمد رضا عارف نایب اولی رئیس جمهوری ایران دهم. لطفاً. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب آقای امام علی رحمان رئیس جمهور محترم جمهوری تاجیکستان، عالی جنابان، آقایان، خانم‌ها، از اینکه به دعوت کشور دوست و برادر جمهوری تاجیکستان در این کنفرانس بین‌المللی در شهر زیبای دوشنبه حضور یافتم خوشحالم
و از برگزار کنندگان این نشست مهم تشکر میکنم. از راهنمودها و نقطه نظرات ارزشمند رئیس جمهور محترم تاجیکستان در ارتباط با یکی از مسائل مهم دنیا تشکر میکنم. اگرچه امروز مسئله مهمتر دنیای متمدن قرن 21 باش روبروست و اون ظلمی است که در حق مردم عزیز و محروم و بیگناه غزه توسط رژیم صهیونیستی اعمال میشه و متاسفانه نهادهای حقوق بشری و نهادهای بین‌المللی علیرغم وظیفه‌ای که به عهده دارد در این مسئله مهم سکوت کردند. جا داره که همه نهادها، همه نخبگان و همه کشورهای جهان یک پارچه این رفتار غیر انسانی و ددمنشانه را محکوم کنند و راهی برای رسیدن به یک آتشبس منطقی و معقول که حق مردم مظلوم فلسطین و غزه رعایت بشه رو برسیم. همانطور که می‌دانید بحران‌های تغییر اقلیم، کاهش تنوع زیستی و آلودگی‌های محیط زیستی چالش‌های سه‌گانه مهم پیش روی دنیاست و به اشکال مختلف می‌تواند بر فرآیندهای محیط زیستی تأثیر گذاشته و به سلامت انسان و محیط زیست آسیب رساند. یخچال‌های طبیعی به عنوان منابع پنهان آب شیرین گنجینه ارزشمندی برای ساکنان زمین محسوب می‌شوند که حفاظت از آنها موجب تأمین امنیت آبی خواهد شد. با توجه به روند فزاینده گرمایش جهانی، این ذخایر راهبردی و حیاتی آب شیرین در معرض تهدید واقع شدند که حفاظت از آنها مستلزم اتخاذ تدابیر همه‌جانبه دیپلماتیک، محیط زیستی و اجتماعی است. چرا که ذوب شدن یخچال‌های طبیعی نگرانی‌های زیادی را درباره وقوع سیلاب، فرسایش خاک و تخریب زیرساخت‌های اقتصادی در جهان موجب می‌شود. همسو نمودن تلاش‌های جامعه جهانی برای تدوین راهبردهای مؤثر برای حفاظت از یخچال‌های طبیعی به عنوان هدف اصلی این کنفرانس و همچنین تصویب قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد برای اعلام سال بین‌المللی حفاظت از یخچال‌های طبیعی پیرو پیشنهاد رئیس جمهور محترم تاجیکستان و قطعنامه اعلام سالهای 2025 تا 2034 به عنوان دهه اقدام برای حمایت از علوم کرایسفر کاری بسیار شایسته و به آن ارج می‌نهیم. حضار گرامی، جمهوری اسلامی ایران نیز به دلیل اقلیم خشک و نیمه خشک همواره وابستگی زیادی به منابع آبی حاصل از ذوب برف و یخچال‌های طبیعی داشته است. ایران به عنوان یکی از کهن‌ترین تمدن‌های جهان طی هزاران سال نظام سنتی ویژه‌ای را در مدیریت آب به ویژه در شرایط کم آبی ایجاد کرده است. احداث قنوات یا شبکه‌های زیرزمینی انتقال آب بدون تبخیر، شبکه‌های پیشرفته آبیاری و تأسیسات ذخیره آب از جمله راهکارهای هوشمندانه است که تمدن ایرانی بر پایه آن استوار شده است. امروز ایران با تلفیق دانش بومی و فناوری‌های پیشرفته پلی میان نظام سنتی و فناوری‌های مدرن در مدیریت آب ایجاد کرده است. ما در کنار حفظ سازه‌های تاریخی به عنوان میراث فرهنگی و زیرساخت‌های قابل بهره‌برداری طرح‌های توسعه‌ای گسترده‌ای را اجرا کرده ایم که شامل احداث سد، سیستم‌های آبیاری مدرن و تحت فشار همراه با فناوری‌های پیشرفته آبیاری، فناوری بازچرخانی آب و آبشیرین‌کنها میباشد.
عالی جنابان، حضار ارجمند، جهان به راهکارهای نوآورانه و عادلانه نیاز دارد تا ضمن جلوگیری از تنش‌های اجتماعی، مهاجرت‌های اجباری و ناپایدار، چالش‌های موجود را تبدیل به فرصت کنند و امنیت آبی برای همگان تضمین شود. با تقویت همکاری‌های بین‌المللی می‌توانیم این چالش را به فرصت تبدیل کنیم و آینده‌ای بسازیم که در آن مدیریت پایدار آب، پشتیبان جوامعی شکوفا، سیستم‌های غذایی پایدار و اکوسیستم سالم در سراسر جهان باشد. امیدوارم برگزاری این کنفرانس به توسعه همکاری‌های چند جانبه و تبادل تجربه و دانش بین کشورها، به تقویت اقدامات عملی فوری از قبیل اجرای برنامه‌های مؤثر برای تاب‌آوری در برابر خشکسالی و سیل و توانمندسازی جوامع محلی در مقابل ذوب یخچال‌ها و افول منابع آبی منجر شود. از توجه شما سپاسگزارم. Thank you very much, Your Excellency, Mr. Harif, for sharing your thoughts. Your proposals about the necessity of innovation and using of new technologies for addressing water challenges and the spread of smart, climate-friendly irrigation methods are truly worthy of attention and consideration. Now, I would like to give the floor to the first Vice President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency, Mr. Constantino Chiwenga. The floor is yours, Mr. Vice President. The President of the Republic of پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان، Your Excellency جناب عالی محترم امام علی رحمان، عالی جنابان، نمایندگان، خانمان و جنابان، اجازت فرمایید که سخنانم را با اظهار سپاس صمیمی به حکومت جمهوری تاجیکستان و مردم مهمان دوستش برای استقبال گرم و صمیمی آغاز نمایم. واقعاً میزبانی اعلی و فراهم آوردن محیط سازگار برای مباحثه‌های سودمند در طول کنفرانس شرایط فراهم آورده است. ما به تاجیکستان برای برگزاری کنفرانسی بین‌المللی سطح بلند اوید به حفظ پریخ‌ها اظهار سپاس می‌نمایم. من به یاد می‌آورم که یک سال پیش در تاجیکستان کنفرانسی سیمی سطح بلند اوید به 10 ساله برای عمل آب برای رشد استوار دایر گشته بود برای سالهای 2018-2028. این یک سال پیش برگزار شده بود. این نشان دهنده روشنی نقش پیشرفتی تاجیکستان در پیشبرد همکاری‌های بین‌المللی در ساحه استوار اقلیم و اداره‌کنی ذخیره آب میباشد. محترم جنابان و خانمان، و معلوم است که آبشوی پریخ‌ها یک مشکل عمومی بشر است. این بود که در نتیجه تشبس‌ها سنه 21 مارس همچون روز بین‌المللی پریخ‌ها اعلان شد و سال 25 سال بین‌المللی حفظ پریخ‌ها افتراض گشته است. این تشبس‌ها
با 10 ساله عمل اوید به علم‌های کریاسفر برای سالهای 25-34 که یک چارچوبه مهم را برای راهنمایی فعالیت‌های مشترک زمینه ایجاد می‌کند. در اضافه ششم پنل بین حکومتی اوید به تغییرات اقلیم روشن می نماید که آبشوی با سرعت پریخو باعثی تأثیر آن به آب و هوا، افزایش خشکسالی و آبخیزها در سراسر جهان می شود. جمهوری زیمبابوه در موسم بارشات 2022-24 شاهد خشکسالی های بی سابقه گردید. این شدیدترین خشکسالی در 10 ساله های آخر بود. تخمین می شود که آبشوی پریخو در افریقا می تواند تا سال 2050 MMD افریقا را تا 3% کاهش دهد. از این رو حفظ پریخو فقط حفظ آبی تحقیر شده نیست، بلکه تأمین ثبات گردش آبی گلوبالی و تقویت استواری اقلیم در سراسر جهان است. بنابراین زیمبابوه چاره‌های عملی زیاد را در دایره نقشه ملی مطابق شوی و تغییر اقلیم راه اندازی نموده است، از جمله تقویت دادن فعالیت‌های جهتی ساختمان آبانبارها، برنامه‌های استفاده استواری آب‌های زیرزمینی، اینچنین فعالیت‌های کشاورزی را مطابق ساختند، ترغیب ذات‌های چاره‌های موافق و اینچنین رستنی‌هایی که به خشکی تاب‌آور می‌باشند. زیمبابوه خوب می‌داند که این مشکلات یگان کشور در تنهایی حل کرده نمی‌تواند. ما مکانیزم‌های همکاری آب‌های فرامرزی را تقویت می‌بخشیم. ما اینچنین با کنونسیون بین‌المللی اوید به آب شامل گشتیم تا همکاری‌ها در استفاده آب‌های فرامرزی تقویت اولی جنابان و خانمان، هنگامی آماده نمودن اعلامیه سطح بلند دوشنبه اوید به فرض پریخو که انتظاری می رود که در جریان این کنفرانس قبول گردد، باید پیام قوی فرستد که این در آستانه کنفرانسی اقلیمی که ماه نوامبر سال 25 دایر می‌گردد فرا گیرد. باید روشن باشد که همه ما مسئولیم که پرتوهای گازهای گلخانگی را کاهش دهیم تا اینکه دیر نشود. زیمبابوه یک مسئولیتناکی خود را قبلا نیز نشان داده بود و در حسابگزاری ملی معین شده یعنی NDC این نیز بررسی گشته است. فوندهای مولوی اقلیمی و اکولوژی به مثل صندوق گلوبالی محیط زیست یعنی جیف و صندوق سبز اقلیم باید به ذخیره‌های کافی تامین گردد. ما همچنین به مؤسسه‌های مولوی بین المللی، بخش خصوصی و دانرها مراجعت می‌نماییم که سرمایه‌گذاری اقلیمی را افزایش دهند، از جمله برای مطابق سازی، کاهش، مانیتورینگ و تحقیقات علمی مربوط به پریخ‌ها. محترم جنابان و خانمان، در انجام اجازه فرمایید که از فرصت مناسب استفاده برده شما را به اشتراک در جلسه 15مین کشورهای اعضای کنونسیون رمسر اوید با باطلاق‌گذارها دعوت نمایم و
همه شما رو به شهر زیبای ویکتوریا فولز در برگزار می‌گردد دعوت می‌نمایم و این چهارمین 23 تا 31 ایول 25 سال دایر می‌گردد. اداره کنی استواری با اطلاق جزئی مهمی روزنامه جهانی آب می باشد. ما امیدواریم که شما را در ویکتوریا فالز برای بررسی راه‌های حفظ این بخش مهمی اکوسیستم طبیعی استقبال نماییم. تشکر زیاد. تشکر زیاد جناب چیونگا برای سخنرانی و تاکید کردن اهمیت حفظ پریخو برای حفظ ثبات گردش جهانی آب و تأمین استواری اقلیم در سراسر جهان و یادآور نمودن خراباری های خشکسالی‌هایی که از این سبب روی زده می‌تواند. می‌خوام رشته سخن را به نایب پرزیدنت ریسپوبلیک گامبیا جناب محمد جلو بدهم. لطفاً. به نام خداوند بخشنده و مهربان. محترم جناب اولی امام رحمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، جنابان و خانمان، با احترام و مسئولیت بلند من امروز از نام جناب پرزیدنت آدم باروو و حکومت جمهوری گامبیا به مردم کشورم احترامات بیکنار آنها را میرسانم. اجازه فرمایید که میان‌داری صمیمی خود را به حکومت جمهوری تاجیکستان برای تشکیل این کنفرانس بین المللی سطحی بلند اوید به حفظ پریخو بیان دارم. این همایش نشان می‌دهد که جامعه جهانی احساس می‌نماید پریخو با وجود آنکه به بعضی ها دور می‌نمایند در واقع جزئی ترکیبی نظام گلوبالی آب، اکوسیستم ها و اقتصاد و روزگار انسانی می باشد. و جمهوری گامبیا آسیب پذیری خاص دارد. حتی خط ساحل کشور ما تنها 80 کیلومتر را در بر میگیرد و آن میزبان زیادی 60% اهالی است. یعنی در ساحل انفراستراکچور مهم ملی زمین‌های ساحل‌خیز و اکوسیستم‌های حیات بخش را در بر می‌گیرد. تقریباً 45% اهالی کشور در ساحل اقیانوس اتلانتیک زندگی می‌کنند. و این یک سلسله مشکلات و خطرها رو ایجاد می‌نماید و خیلی مهم است که چاره‌هایی برای حمایت اهالی تقویت بخشیدن انفراستراکچور رو اجابت می‌دارد. و قسمت زیاد اهالی علاقه تأثیر تغییرات اقلیم را احساس کردند. این هم در آفت‌های طبیعی و هم در ماهیداری دیده می شود. یعنی معلوم می شود که این هم به جای کاری، به غذا، عضوقواری و دیگر جنبه‌های حیات تأثیر دارد، به خاطر که بیشتری اهالی با ماهیداری بند است و زندگانی آنها، حیات آنها با این فعالیت علاقمندی دارد. محترم نمایندگان، علاقه بین آبشوی پریخو و آسیب‌پذیری ساحلی شاید به همان نمایان نباشد، لیکن چنین است، این واقعی است. آنچه با آب شدن پریخوهای هیمالای یا که اند یا که دیگر قسمت سطح آب اقیانوس‌ها را بلند می‌برد که آن
زمینه اساسی دولت‌های، یعنی اون با دولت‌هایی که در ساحل قرار گرفتن و مثل گامبیا خیلی خطرهای زیاد ایجاد می‌نماید. در پاسخ به این بحران گلوبالی گامبیا سنت‌های سیاسی استوار را تهیه نموده است، از جمله نقشه ملی مطابق شویم و نقشه همگرایی اداره کنی منطقه‌های ساحلی. این چنین ما عضو سازشنامه پاریس هستیم و حصه‌گذاری ملی معین شده NDS یعنی استوار پیشنهاد کردیم که هم کاهش پرتوفو و هم افزایش استوار را در نظر دارد. ما همچنین راه‌های گوناگون را پیاده می‌گردانیم به مثل برقرارسازی اکوسیستم‌های نزد ساحل و اینچنین پناهگاه‌های طبیعی و اینچنین فعالیت‌ها برای برطرف کردن اروزی زمین. جنابان و خانمان، تلاش‌های ملی تنها کفایه نیستند. ما باید در سطح بین‌المللی همبستگی‌ها را پیشبری نماییم و مخصوصاً با توجه به قشرهای آسیب پذیر. خانمان و جانبان، طوری که قبلا ذکر گردید، برای حفظ پریخو فقط مبارزه این فقط برای کوه و اهالی که در آنجا زندگانی میکند نیست. این فعالیت هم برای اهالی که در ساحل‌های بحرها و اقیانوس‌ها زندگانی میکند تأثیر بخش میباشد. و جمهوری گامبیا آماده است که با همه کشورها در این زمینه همکاری نماید. تشکر زیاد. تشکر زیاد جناب نایب پرزیدنت برای نطق و مبادله افکار درباره خصوصیت‌های منطقه افریقا، خصوصاً تأثیر آبشوی پرخو و بلند شدن سطح بحر و عاقبت اروزی ساحل‌ها. اکنون می‌خواستم که رشته سخن را به نایب پرزیدنت جمهوری مالدیو جناب محمد حسین لطیف دهم. خواهش می‌کردم که در حدود 3 دقیقه صحبت نمایید. لطفاً. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب علی امام علی رحمان، صبح بخیر به همه. می‌خواستم که احترامات بی‌کنار خود را به حکومت جمهوری تاجیکستان و مردم مهمان دوست آن برای استقبال گرم و صمیمی ابراز دارم. برای من شرف بزرگ است که در سرزمینی که طبیعت زیبا و فرهنگ غنی دارد سخن رانم. جنابان خانمان، شاید بعضی فکر کند که چرا مالدیو که یک دولت خرد جزیرگی می باشد در مرکز اقیانوس هند امروز درباره پرخو سخن میگوید. ما کوه نداریم، ما برف نداریم، یخ هم نداریم، پریخ هم نداریم، اما ما در اینجا حاضرم زیرا سرنوشت پریخو با وجود مسافه های دور به تقدیر ما وابستگی دارد. تقریبا 80% 1200 جزیره ما در سطح جایگیرند که بلندشوی سطح بحر که بلندی آن از سطح بحر تقریبا 1 متر است. آنچه که از پریخو آب می شود بالاخره به ساحل‌های ما می رسد. آبشوی پریخو بلندشوی سطح بحر را به وجود می آورد که این باعث نامعینی سرنوشت مردم ما گشته می تواند. پریخو یک جزء اکوسیستمی کلان می باشد. از بین رفتن پریخو این زنجیره حیاتی نیز از بین می رود
It redefines the global coastlines. It rings the warning bell of climate change. البته با تغییرات اقلیم این مشکلات همچون یک بانگ خطر است و از بین رفتن پریاخو فقط به معنی گرم شدن آب و هوا نیست. این معنی هم شور شدن آبی سرزمین است. این معنی از بین رفتن جامعه ها و حتی زندگی و فرهنگ ما است. جنابان روشن است که پریاخو با سرعت خیلی زیاد آب شده ایستاده و اگر این تمایل دوام گیرد و گرم شوی گلوبالی تا 1.5 درجه کم نشود، احتمال می رود که قسمت زیادی پریاخو از بین می رود. همزمان ما باید به دلیل‌های علمی تکیه نماییم. باید قید کرد که پیامدهای این پدیده تأثیری گوناگون دارد. ما دولت‌های جزیرگی خود با وجود آنکه سهم ناچیزی در پرتاب‌های جهانی گلخانگی داریم، تأثیر بیشتر می‌گیریم. ما همیشه محافظ طبیعت بودیم و آن را هیچگاه خراب هم نمی کردیم. اما امروز ما با پیامدهای روبرو هستیم که خود ایجاد نکردیم. خب با مقصد نشان دادن آمادگی و مسئولیت، مالدیو ماه فوریه حصه‌گذاری ملی معین شده سوم خود را یعنی NDC را پیشنهاد نمود. با دستگیری بین المللی نیت داریم که تا سال 2025 پرتاب‌ها را به اندازه 1.52 میلیون تن کاهش دهیم. اینچنین ما هدف‌هایی گذاشتیم که نیروی برق را از منبع‌های برقرار شونده زیاد کرده تا 33% تا سال 28 رسانیم. اما ما این را در تنهایی کردن نمیتوانیم. ما از همه کشورها دعوت میکنیم که در تا کنفرانسی سازمان ملل متحد آید به اقلیم باید همون NDS های خود را جدی‌تر و مورد بازبینی قرار دهند. ما با حالت و وضعیت جزیره های خرد، دولت های خرد میخواستیم که توجه همگان را جلب نماییم. ما آماده هستیم که همکاری نماییم. بیایید سرحدی بین خود را کمی کاهش دهیم. تشکر زیاد برای توجه. Thank you very much, Your Excellency, Mr. Vice President, for your insightful speech and for emphasizing the burden that the small islands developing countries bear as a result of glacial melt. I now would like to give the floor to the Secretary General of the World Meteorological Organization, Senora Celeste Saulo. با دبیرکوری سازمان جهانی متئورولوژی خانم سلست ساولو دهم. لطفاً. Your Excellency, Mr. Emomali Rahman, President of the Republic of Tajikistan, Madam Deputy Secretary General Amina Mohammed, Excellencies, colleagues, and dear friends. It is a great honor to join you today at the International Conference on Glacier Preservation 2025 here in Dushanbe. I am especially grateful to His Excellency Mr. Emomali Rahman, President of the Republic of Tajikistan, for the generous hospitality extended to all of us, and for your steadfast leadership and commitment to the preservation of glaciers and our shared environment.
سهمش در این موضوع مسئله خیلی بزرگ است. سازمان جهانی متئورولوژی با افتخار همراه با یونسکو همراه برای سال بین المللی حفظ پرخو را به ذمه گرفته است. این یکی از فعالیت‌های خیلی مهم باشد و سازمان جهانی متئورولوژی از جمله تشکیلات‌های سازمان مللی میباشد که سر این مسئله توجهی مخصوص دارد. وقتی که من به دوشنبه رسیدم در شویتزاریا یک فاجعه روی داد. یک دهه کلانی رو فرا گرفتند. خوشبختانه کسی یعنی تلفات جانی نبود و مردم اواکوات شد. لیکن خانه ها و انفراستراکچور ضرری زیاد دید. پریاخ‌ها باقی مانده های تاریخی نیستند. آنها پایه های واقعی امروزه می باشند. و آنها برای حیات و شکوه انسان در روی زمین نقش حیاتم مهم را می بازند. در آسیای مرکزی 28,000 پریاخ در کوه تیانشان و پامیر جای گیرند، اما آنها با سرعت خطرناک از بین رفته ایستادند. این مسئله خیلی مسئله مهم است، زیرا که این پریاخ‌ها سرچشمه دریاهای اساسی منطقه می باشند. پریاخی فیچین بزرگترین پریاخی منطقه در چند ده سال اخیر تقریبا 16 کیلومتر مکعب حجم خود را 45 کیلومتر قدرتی مساحتی را از دست داده است. این به حجم تقریبا 6.4 میلیون حوض المپیک و یا اینکه 6,000 میدان فوتبال برابر است. خانمان و جنابان، پریاخ‌های ما در حال خیلی فاجعه ور قرار گرفتند. ما شاهدی از حد زیاد آبشاری آنها گشتیم. نزدیکاً نیپال رسما با پریاخی حالا خیلی خوش کرده است. ونزوئلا بعد اسلوونیا دومین کشور است که همه پریاخ‌هایش از دست داده است. خب ما چی کار کرده می توانیم؟ بیایید 5 فعالیت خیلی مهم را پیشنهاد نمایم که ما باید پیشبری نماییم. اولا برطرف نمودن سبب اصلی گرمشوی گلوبالی. ما باید پرتاب‌های گازهای گلخانه‌ای به طور جدی کاهش دهیم. و سال 2025 سال تجدید عهده‌داری‌های اقلیمی نباشد. ما باید هدف‌های جسورانه گذاریم، یعنی 1.5 درجه این یک انتخاب اختیاری نیست، این حتمی باید باشد. دوم تقویت نظام‌های مانیتورینگ. ما باید با خدمات گیدرومترولوژی ملی بیشتر سرمایه گذاری نماییم. استانسیه‌های بلندکوه، اینچنین مشاهده های زمینی و طولانی پرخو باید پیاده گردد. در اساس این معلومات ما میتوانیم مدل های تهیه نماییم که برای پیشگویی کمک کنند. سیوم استفاده از شریکی. تجربه های چون یعنی برای نظارت کریاسفیر، برای پیاده گردانیدن سیستم های آگاهی بر محل باید وسیع استفاده شوند. چهارم تبدیل علم و دانش به سیاست، یعنی قرارها باید در اساس معلومات قبول کرده شوند. تمام چاره ها، نقشه ها، اداره کنی خطرهای خلف ها و حوزه های دریاها باید در اساس معلومات دقیق یعنی تحریزی گردند.
پنجم سرمایه گذاری با نیروی انسان. باید نسلی نوی کارشناسان گلیتسئولوگ‌ها، هیدرولوگ‌ها و کارشناسان اقلیم رو تربیت نماییم، مخصوصا از جمله زنان و جوانان. خانمان و جنابان، باید گفت که این پریخ‌ها باقی مانده یک تاریخی نیستند. آنها برای آینده ما خیلی مهم میباشند. ما باید پریخ‌ها زنده نگاه داریم برای سیاره و برای زنده ماندن خود بشریت. بگذار که این کنفرانس در دوشنبه نه تنها برای گفته ها بلکه برای عمل ها، همچون یک کنفرانسی که برای عمل ها روانه شده است در خاطر ماند. تشکر زیاد. تشکر زیاد خانم سلسته ساولو برای معرفی اطلاعاتی و جالب که آبشوی پریخ‌ها را همچون ضربه مرگاور به اکوسیستم ها، به اقتصاد و ساختار اجتماعی ارزیابی کردید. تأثیر آنها از اند تا الپ و تا هیمالای طول میکشد. می‌دانم که سازمان امور جهانی متئورولوژی همچون سروری این تشبس ها نیز برآمد میکند. اکنون میخواستم با کمال احترام به خانم لیدیا بریتو، یاردمچی دیرکتور گنرالی یونسکو دهم. خانم بریتو لطفاً. Your Excellency جناب عالی محترم امامعلی رحمان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، Madam Amina Mohamed, خانم